محبوب ترین نوشیدنی الکلی دنیا، آبجو، شراب و انواع اسپریت ها، مشروب های مختلف، اینا از کجا اومدن؟ داستان اینا چیه؟ نقششون تو تاریخ چیه؟ میخوایم بریم سراغ کتاب تاریخ جهان در 6 لیوان در 2 تا ویدیوی مختلف. ویدیوی اول میخوایم 3 تا نوشیدنی الکلی محبوبو بگیم، این ویدیو. در ویدیوی دوم که لینکش این بالا هست میخوایم بریم داستان 3 تا نوشیدنی غیر الکلی رو بگیم. اول ولی الکلی ها، قصه شراب، آبجو و انواع اسپریت ها. من علی بندری هستم و این چنل یوتیوب بی پلاسه. ریشه آبجو برمیگرده به اواخر عصر یخبندان، یعنی 10,000 سال قبل از میلاد مسیح. آدمیزاد شروع کرد به کشت وسیع غلات و گندم. در کجا؟ در این هلال حاصلخیز، یه جای از دجله و فرات، از بین النهرین در واقع شروع میشه تا ساحل شرقی مدیترانه. آبجو هم در واقع از همینجا شروع میشه قصهش. خیلی زود آدما فهمیدن که غلات اگر در آب بمونه، نشاسته یا عصاره‌ای که داره تبدیل میشه به مالت، و اگر با این نشاسته یه حریر مانندی درست کنن، یه فرنیتوری درست کنن و اونو چند روز بذارن تخمیر بشه، این تبدیل میشه به یک نوشیدنی گازدار سرخوش کننده‌ای. بعد اینو نوشیدن و از مزهش خوششون اومد و از حالتی که این نوشیدنی بهشون میداد خوششون آمد و دوباره درست کردن و کتاب میگه اصلا همین که آدما از آبجو خوششون آمد یکی از دلایلی بود که باعث شد بگن که خب دیگه هی این ور اون ور نریم، همینجا بمونیم و آدم‌ها مستقر شدن، یک جانشین شدن، که این شد مقدمه تمدن، شکلگیری تمدن‌ها. تا اون موقع زندگی بشر بر پایه شکار بود و گدرینگ، از این ور اون ور چیز میز جمع کردن خوردن. فناوری ذخیره کردن مواد غذایی رو هنوز بهش دسترسی پیدا نکرده بودن. یه تیکه های زمینی رو ممکن بود بتونن برای مدت خیلی کوتاهی استفاده کنن، یه چیزی بکنن بخورن، ولی نمیتونستن چیز ذخیره کنن. بعد که این محصولات پایه غلات رو بهش رسیدن، مثل نان و آبجو، این باعث شد که برن دنبال منبع ثابتی برای تأمین کردن غلات برای اینا، و اینطوری رفتن به سمت ذخیره کردن غلات برای مصرف چند ماه آینده یا حتی سال آینده. و بعد همینطوری که دیدن این ذخیره کردن چه مزایایی داره براشون، گفتن خب بهتره که در کنار این منابعی که داریم درست میکنیم بمونیم خودمون. همین نیاز به غلات به تدریج انسان رو برد به سمت توسعه کشاورزی. جامعه رشد کرد و اتکا به همین محصولات با پایه غلات مثل آبجو و نان هی بیشتر شد و بعد انسان کم کم شروع کرد به کشاورزی کردن و کاشتن محصولات دیگه‌ای که دلش می‌خواست. این یک جانشینی کم کم بزرگ شد، تبدیل شد به تمدن‌های بزرگتر و آبجو شد جزئی بزرگتر از زندگی روزانه مردم، شد نماد تمدن. در روزگاران قدیم شراب هم خودش کم بوده، یه چیز کمیابی بوده، همین که حمل و نقلش خیلی گرون بوده و در نتیجه فقط ثروتمندا بودن که دستشون بهش میرسیده. مثلا خیلی که در زمان بریم عقب، بریم تمدن آشوریان، اونجا شراب سمبل پرستیژ بوده. یه مثال معروفش نخستین پادشاه بزرگ آشوره، آشور ناصیرپال، که این شراب رو اصلا کرد نوشیدنی جشن‌هایی که برای خواص امپراتوری برگزار می‌کرد، برای این که بتونه به رخ همه بکشه که ببین ما میتونیم از اون ور دنیا این همه شراب که چیز گرون و ارزشمندیه بیاریم اینجا. این قدرت امپراتوری آشوره. در یونان باستان هم اینطوری بود که شراب نشون میداد مرتبه اجتماعی شما چیه. یونانی‌ها یاد گرفتن که شراب رو چطوری یکم مقرون به صرفه تر تولید کنن و شراب قیمتش یه مقدار آمد پایین، شد نوشیدنی طبقه روشنفکر و کم کم راه پیدا کرد به سمپوزیوم های اینها، به جشن ها، مراسم شاعران، هنرمندان. اینا شد پای ثابت برنامه های روشنفکری در یونان باستان. شراب رو و فرهنگش رو اینها با افتخار به کشورهای مدیترانه صادر کردن یونانی‌ها
و این به تأثیرگذاری رو به رشد یونان در دنیا خیلی کمک کرد. خود شراب رفت، فرهنگش باهاش رفت، کشورهای دیگه علاقه پیدا کردن حتی به جامهای زیبای شراب که در یونان درست میشد، به ظرفایی که در اون ذخیره میکردن شراب رو، اینا رو هم پذیرفتن و طالبش شدن و این کم کم اضافه کرد به تأثیرگذاری یونانی ها در جهان. به جز یونان در روم باستان هم شراب نمادی بود از طبقه اجتماعی. رومی ها در قرن دوم پیش از میلاد جای یونانی ها رو گرفتن، شدن قدرت برتر منطقه و اینا تاک ها رو برداشتن از یونان بردن ایتالیا، تاک انگور رو، و مرکز تجارت شراب رو جابجا کردن. شراب اینطوری وارد ایتالیا شد و رشد کرد اونجا. یه طوری هم بود که ثروتمند و برده هر دو از شراب بهره می بردن و لذت می بردن. باز از این پایین را بیفته بره تا پل تجریش و هر جا که ما گفتیم باز عرق نسیه بخوره. عرق مفتی. این حکم باطله بابا. این حکم باطله. این حکم ما نمیشه خون. این حکم مالیدش برادر. عربا تونستن فرایند تقطیر رو یاد بگیرن و اینطوری تکنولوژی تولید الکل رسید به یک مایلستون جدید، به یک مرحله جدید و از اونجا به بعد خیلی گسترده تر شد. ابداعش البته کار اعراب بود، ولی به دلایل مذهبی رشدش نه در دنیای عرب بلکه در اروپا شروع شد. اروپایی‌ها اینطوری بودن که فکر می‌کردن که شراب تقطیر شده التیام بخشه. یک شیمیدان ایتالیایی هم بود، این آمد متون عربی قرن 12 رو خوند درباره تقطیر شراب و نمک و بعد شروع کرد خودش آزمایش کردن و بررفتن با اینا و یک نوشیدنی درست کرد که خوشمزه نبود ولی کم کم به عنوان دارو جاش رو باز کرد، چه برای بیماری‌های قلبی چه برای بیماری‌های دیگه، حتی تا فلج اینو تجویز می‌کردن و ازش استفاده می‌کردن. این نوشیدنی الکلی که از تقطیر شراب به دست آمده بود. همونطور که شراب تأثیر یونانی ها رو در جهان زیاد کرد، مشروب هم، اسپریت ها هم، اینا در گسترش نفوذ و تأثیر اروپایی ها در دنیا نقش داشتن. یک دلیل مهمش خواست شدید این امپریالیسم بود برای به دست آوردن شکر که بتونن باهاش رام تولید کنن. اروپایی‌ها بعد از اینکه میرفتن جزایر دریای کارائیب رو مستعمره خودشون میکردن، میرفتن اونجا کشت و زرع شکر را مینداختن. مثلا اوائل سالهای 1600 انگلیسی‌ها نیشکر و وسایل درو کردنش رو بردن باربادوس و شکر شد مهمترین محصول این جزیره کوچک در شمال شرقی ونزوئلا، اصلش به خاطر اینکه بتونن رام رو باهاش تولید کنن. انقدر شکر و رام در کارائیب مهم شد که شدن مثل پول رایج، وجه رایج و حتی برای خرید و فروش برده مستقیم از شکر و از رام استفاده می‌کردن. این نوشیدنی‌های تقطیر شده مثل رام بعداً تأثیر عمیقی روی تاریخ بشریت گذاشتن. در جنگ‌های استقلال آمریکا یک قانون مالیاتی تصویب شد در 1733 که توش رام خیلی اثر مهمی داشت. یک قانونی بود برای شیره شکری که در تولید رام استفاده میشه. گفتن که اگر از کشورهای غیر از مستعمرات بریتانیا وارد بشه مالیات بهش میخوره. مستعمره نشینانی که در آمریکا بودن گفتن که نه و ما قبول نداریم این حرفا و ادامه دادن به قاچاق این شیره شکر. از فرانسه می آوردن، میگفتن کیفیتش بهتره، قیمتش هم پایین‌تر بود و این سرپیچی کردنشون از قوانین بریتانیایی ها و مبارزه طلبیشون کم کم کشیده شد به عرصه های دیگه و به محصولات دیگه و شد جنگ استقلال و نهایتاً منجر شد به استقلال آمریکا از انگلستان. رام اینجا نقش مهمی داشت.